چانه‌زنی در مسکو و تهران بعد از تغییر دولت در واشنگتن، گروه طالبان به دنبال چیست؟ چرا میز گفتگو را ترک کرده؟ از کارشناسان برنامه میپرسیم که دولت اشرف غنی در چه وضعی است و کار صلح به کجا خواهد کشید. همچنین در برنامه امشب خیابان‌های روسیه با صحنه حضور معترضان، بیش از 4000 هوادار ناوالنی بازداشت شدند. نگاهی به اقدامات بحث‌انگیز مجلس ایران در وضع قوانین جدید برای زنان، از حذف مصادیق خشونت تا ممنوعیت تسهیلات جلوگیری از بارداری. و شکنجه و بدرفتاری در بعضی از مراکز ترک اعتیاد ایران، مددجویان از مشاهدات خود به ما میگویند. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. مذاکره کنندگان طالبان در یک هفته اخیر در مسکو و تهران سرگرم رایزنی با ایران و روسیه بودند، به جای اینکه پشت میز گفتگوهای صلح در دوحه قطر باشند. نقل قول امروز از محمد جواد ظریف منتشر شد که احتمالاً طالبان را به شعف آورد. اینکه آقای ظریف گفته ایران از یک حکومت فراگیر اسلامی در افغانستان حمایت می‌کند، دقیقاً چیزی که هیئت طالبان در مسکو بر آن تاکید کرده بود. اما سخنگوی وزارت خارجه ایران این نقل قول منتشر شده در خبرگزاری تسنیم را نادرست توصیف کرد و گفت که آقای ظریف به هیچ وجه از این عبارت استفاده نکرده. معنای ضمنی پذیرش یک حکومت اسلامی فراگیر در نظر بسیاری پایان حکومت اشرف غنی و تغییر ساختار نظام حکومتی افغانستان است، از جمهوری به یک نظام دیگر. سه هفته است که طالبان از دیدار با هیئت افغان در قطر خودداری کردند. اوضاع به کدام طرف می رود؟ بنبستی تازه یا حذف اشرف غنی؟ بیشتر در این باره حرف می زنیم. اول گزارشی از علی حسینی. دیدار ملا برادر با محمد جواد ظریف در ششمین روز سفر هیئت طالبان به ایران. آقای ظریف حدود 1.5 ماه پیش طالبان را گروه تروریستی خواند و امروز با نمایندگان آن درباره مسائل جاری منطقه، اوضاع داخلی افغانستان و روند صلح تبادل نظر کرد. با گزارش خبرگزاری تسنیم، آقای ظریف گفته که ایران از یک دولت فراگیر اسلامی با حضور همه قومیت‌ها و مذاهب حمایت می‌کند و آن را ضرورتی برای افغانستان می‌داند. ساعاتی پس از نشر خبر تسنیم، سخنگوی وزارت خارجه ایران اعلام کرد که اصطلاح دولت فراگیر اسلامی به هیچ وجه در سخنان آقای ظریف نبوده و خبر تسنیم در این خصوص فاقد سندیت است. طالبان میز مذاکره را رها کردند. در دوحه قطر هیئت افغانستان شکایت دارد که هیئت طالبان پشت میز مذاکره نمی نشیند و از این کشور به آن کشور می رود. هیئت جمهوری اسلامی افغانستان از تاریخ 6 جنوری که در دوحه مستقر شده، آماده مذاکرات جدی روی اجنده‌های مطرح شده از طرف دو هیئت مذاکره می باشد. اما طرف مقابل با مسافرت به کشورهای خارجی تلاش دارند با دریافت نظرات آنان در مورد روند مذاکرات و کشور تصمیم بگیرند. طالبان طی حدود 1 ماه اخیر 3 هیئت به پاکستان، روسیه و ایران فرستاده، به دعوت این کشورها و همزمان با روی کار آمدن حکومت جو بایدن در امریکا که گفته توافقنامه صلح 1 سال پیش با طالبان را بازنگری می کند. در کمتر از 2 هفته گذشته، امریکا از جمله وزارت دفاع این کشور دست کم 3 بار گفته که طالبان به تعهداتش عمل نکرده، با القاعده رابطه دارد و خشونت ها را کاهش نداده. طالبان اما بارها این ادعاها را رد کرده، گفته هیچ جنگجوی خارجی در افغانستان حضور ندارد و خشونت ها نیز کاهش یافته. در همین حال خبرگزاری رویترز در گفتگو با 4 مقام ارشد ناتو گزارش داده که نیروهای بین المللی در افغانستان برنامه دارند که پس از پایان ماه می حدود 4 ماه دیگر همچنان در افغانستان باقی بمانند. اگر این اتفاق رخ بدهد، خلاف تعهدی است که امریکا و طالبان وعده داده.
ادامه خشونت‌های مرگبار به علاوه مجموع ادعاهای مقام‌های حکومت افغانستان و آمریکا و توقف در مذاکرات هیئت‌های طالبان و دولت افغانستان، یعنی اینکه اوضاع آن طور که امیدوارانه انتظار می‌رفت حالا به نظر نمی‌رسد. علی حسینی، بی بی سی، کابل. فردین هاشمی رئیس مرکز مطالعات توسعه افغانستان از کابل با ماست. آقای هاشمی، طالبان سر میزی که باید باشند در قطر نیستند، در تهران و مسکو هستند، به دنبال چه هستند اونجا؟ من فکر میکنم چیزی که از سوی طالبان شکل گرفته مسافرت ها و در واقع ملاقات هایی که صورت میگیره در ایران و مسکو بیشتر ارتباط میگیره به تغییری که در ایالات متحده آمریکا صورت گرفته، نتایج انتخابات، آمدن آقای جو بایدن و در واقع میشه گفت تغییری که ما در سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا در خصوص گروه طالبان شاید شاهد باشه. نتیجه این تغییر سفرهایی است که به شکل منطقه‌ای طالبان انجام میدن و طبیعتاً روسیه و ایران جزء کشورهایی به حساب میآیند که تا حدود زیادی موقف یکسان خوده ایالات متحده آمریکا در خصوص روند مذاکرات و آینده سیاسی در افغانستان ندارند و به این شکل به نحوه در واقع طالبان به دنبال امتیازگیری بیشتر هستند در فردایی که ممکنه سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا در قبال اونها دچار تغییر جدی بشه. گفته میشد که آقای ترامپ به طالبان امتیاز زیادی داده. حالا شما میگید که با اومدن بایدن هم طالبان به دنبال امتیاز بیشتر هستند، یعنی فکر میکنن که فضا مساعدتر شده؟ نه، برعکس. باورم بر اینه که در واقع با اومدن آقای بایدن امتیازهایی که در دوره قبل داده شده بود تا حدودی میتونه محدود شده. شاید نگاهی که آقای ترامپ داشت به بحث افغانستان و بحث مذاکرات صلح و خروج نیروهای آمریکا از افغانستان بیشتر یک نگاهی میشه گفت که کمتر واقعیت‌های اساسی دست داخل افغانستان و سطح منطقه در نظر داشت، ولی با آمدن آقای بایدن و خصوصا بحثی که دموکرات‌ها در بحث ارزش‌های دموکراتیک دارن، مسائل حقوق بشری، حقوق زنان و موارد مثل ازی، و فکر میکنم کار برای طالبان در روند مذاکرات سخت‌تر ساخته. آقای بایدن مشخصا چه خواهد کرد؟ منظورم اینه که از چه اهرمی استفاده میکنه؟ ببینید، ما در افغانستان در طول 19 سال گذشته خب شاید پیشرفت‌هایی بودیم در بحث دموکراسی، هرچند که دچار نواقص است، بحث زنان، حقوق بشر و موارد مثل ازی. و نتیجه چنین تغییری در واقع پیدایش نظامی است که مردم حداقل به باورهای دموکراتیک و مسئله انتخابات و دموکراسی بیشتر پایبند هستند، هرچند که میشه در درون نظام نقص ها دید. ولی آنچه که طالبان در واقع در دوره آقای ترامپ خصوصا بعد از امضای موافقتنامه‌شان در سال قبل پیش رو گرفته بودند بیشتر تحمیل یک نگاه سنتی تر به جامعه افغانستان بود که در واقع در شرایط حاضر قابل تطبیق نیست. حالا چیزی که دولت آمریکا در واقع پیش رو خواهد گرفت به باور به مکانیزم ها بیشتر ارتباط میگیره به پذیرش طالبان در این تغییر. طبیعتاً پاکستان در اینجا نقش داره، حمایت بیشتر از دولت افغانستان. شما گفتید که ممکن آقای بایدن بر طالبان سخت بگیره. من میگم که چه اهرمی دارن، چطور میخوان بر طالبان سخت بگیرن؟ مسئله حضور نظامی اون هاست، مسائل اقتصادیه، میدونیم که در مقابل طالبان دولت در شرایط مناسبی نیست. ببینید، خود بحث عدم خروج کامل یا مشروط کردن خروج نیروهای خارجی از افغانستان با توجه به شرایطی که پیش روست میتونه چنین اهرمی باشه، چیزی که شما بحث میکنید. اما یک نکته دیگه که من به عنوان در واقع مکانیزمایی که دولت بایدن میتونه پیش رو بگیره، تاکید بیشتر بر بحث جمهوریت در افغانستانه و ای که در واقع انتخابات، بحث حقوق زنان و این موارد در واقع در تغییر رفتار طالبان شکل بگیره. نکته دیگه که نباید فراموش کنیم، من فکر میکنم که وقتی که ما بحث طالبان و حکومت در واقع دولت آقای بایدن داره مطرح میسازیم، عناصر دموکراتیک و حفظ ارزش‌هایی که آمریکا با خیلی از مواقع در سطح جان از او بحث کرده و تبلیغ کرده در فشار آوردن بر تغییر رفتار طالبان تاثیرگذاره و طبیعتاً طالبان هم خواستار قدرت سیاسی در افغانستان هستند و میتونن تعدیل در رفتارشون ایجاد کنن. منظورتون این هست که ممکنه طالبان و آمریکا همکارهای خوبی باشن در آینده، یعنی اینکه این فشارها جواب بده و بعد طالبان مطابق با قواعد بین المللی عمل بکنند؟ آقای موسوی، من باور بریست که طالبان بو اندازه‌ای که ما فکر میکنیم ایدئولوژیک نیستن. طبیعتاً در بحث قدرت سیاسی و حفظ قدرت سیاسی و مشارکت در قدرت سیاسی چنین گروهی هم میتونه تغییر در خودش ایجاد کنه.
ولی در دوره آقای ترامپ چنین دیدگاه شما از طالبان نمیدیدین، چون همراهی بیش از حد از طرف دولت آمریکا با گروه طالبان ایجاد شده بود. ولی در دوره که بعد آمدن آقای بایدن هست، آنچه که در نشانه هایش دیده میشه بیشتر ارتباط به این میگیره که طالبان مجبور به چنین تغییر رفتاری هستن. غیر از او میشه گفت که تداوم جنگ در افغانستان قابل پیش بینی است. پس با این حساب چه ارزیابی میشه کرد از صلح؟ میدونیم که گروه طالبان میز مذاکره رو ترک کردن، اعضای هیئت میگن که الان 3-4 هفته است که از اونها خبری نیست و طالبان این طرف اون طرف مشغول گشت و گذارند. ببینید، طالبان درک کردن که این تغییر در آمریکا در حال شکل‌گیری است و طبیعتاً در سیاست خارجی آمریکا قابل اتفاق افتادن است. طبیعتاً به برگه‌های دیگر روی می‌آورند. برگه‌های منطقه‌ای، ایران، روسیه می‌تونن در واقع چنین نقش برشان ایفا کنند و چالش جدی که میشه گفت در سطح منطقه شرق میانه ما بین ایالات متحده آمریکا و ایران وجود داره، یا در سطح آسیا مرکزی و افغانستان ما بین روسیه و آمریکا است. طبیعتاً طالبان از این واقعیت ها آگاه هستند و طبیعتاً سفرهای گروه طالبان ما شاهد هستیم که به ایران و روسیه صورت میگیره تا در واقع از این طریق تلاش کنن آن چیزی که پیش روی اتفاق میفته در سیاست خارجی آمریکا بیش از حد به ضرر اونا نباشه. هرچند که اما قسمی که شما اشاره میکنین، بحث مذاکرات صلح بحث متزلزل است در شرایط حاضر با تغییراتی که به وجود آمده در رفتار ایالات متحده آمریکا، ولی آن چیزی که دولت افغانستان هم داره انجام میده بیشتر یک نوع آمادگی برای فصل نوع جنگ است در افغانستان. متاسفانه که هزینش بیشتر مردم افغانستان پرداخت میکنه. بسیار ممنونم از فردین هاشمی، استاد روابط بین الملل در کابل. محمد حسین جعفریان، کارشناس ارشد مسائل افغانستان، هم از مشهد با ماست. آقای جعفریان پیشتر دوره‌هایی در افغانستان ایفای وظیفه کردند در مقام‌های مختلف. آقای جعفریان، وقتی نگاه می‌کنیم به اظهار نظرهای مختلفی که هست، وقتی نگاه می‌کنیم به فضای سیاسی روز در افغانستان، به نظر میاد که دولت آقای اشرف غنی تحت فشار زیادیه، در شرایط بسیار سختیه. دلیلش چیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دلیلش محبوبیتیه که ایشان از ابتدا نداشت. یعنی شما فکر بکنید آقای غنی با 800 هزار خورده‌ای رای در شهر کابل و در افغانستانی که کشوری که 38 میلیون خورده‌ای قریب 40 میلیون جمعیت داشت به قدرت رسید، یعنی 1/40 جمعیت رئیس جمهورشون آقای غنیه. و الان اگر بخواید با این وضعی که ادامه پیدا کرد، نابسامانه هایی که اومد، گرانی هایی که اومد، ناامنی هایی که اومد و ارتباطاتی که بین ایشان و خیلی از مقامات و گروه ها اقوام گسسته شد، اینا رو محاسبه کنید، امروز اگر دوباره همین رای گیری تکرار بشه همون هم نمیشه. تازه اون با احتساب 300 هزار رای مورد مناقشه تقلبی هم من عرض کرد. مشکل بزرگ ایشون هم اینه که در واقع با معامله اغلب میخواد مسئله رو حل بکنه، گروه رو جمع میکنه، نزدیک میکنه به خودش، اما باز با اینا اختلاف پیدا میکنه، پارلمان وزیر رو تعیین میکنه، یک ماه نشده برکنار میکنه. اینقدر این دایره خودی ها و نخودی ها دیگه حالا کوچک شده که شما دیدید اخیرا آقای ارغندیوال که دوست صمیمی جناب آقای غنی بودن، از نزدیکان ایشان و بسیار هم در کار خودشون سالم و برقدرت ظاهر شدن، یک ماه نشده پارلمان ایشون متحد کرد، آقای کنار گذاشت. حرف و حدیث هایی در مورد دولت موقت هست. شما مسائل افغانستان رو بسیار از نزدیک دنبال میکنید، چقدر جدی این موضوع؟ اگر جدی نباشه از دیروز جدی شد. آقای موسیقی دیروز آقای عباس صادق‌زاده در مسکو گفت که اگر دولت دیگه ای غیر از آقای غنی باشه ما باش وارد تعامل میشیم و کار میکنیم. این جمله به نظر من تاریخ مذاکرات صلح افغانستان رو به دو قسمت تقسیم کرد، از وقتی که این اظهار رو طالبان کردن و بعد از اون. مردم افغانستان جمهوریت خط قرمزشونه، اما جمهوریت که لزوماً آقای غنی نیست. اگر شما به من وقت بدید من تا صبح میتونم مواردی رو بگم که آقای غنی قانون اساسی افغانستان زیر پا گذاشته. پس
اگر آقای غنی میتواند با کنار رفتنش گره رو حل بکنه تا این خونها ریخته نشود و اینها با گروه جدید وارد مذاکره بشوند، خب چقدر عالیه که این فداکاری رو بکنه. ما ایشون گفته نه من قهرمان صلح هم میمونم. این جمله یعنی از امروز هر سربازی که در جبهه جنگ با طالبان شهید میشه و خونش میریزه، نه برای جمهوری بلکه برای حفظ صندلی آقای غنی، برای اینکه آقای غنی شما یک ساختار دارید، در این ساختار رئیس جمهور هست. وقتی که رئیس جمهور بره کنار، به احتمال خیلی زیاد ساختار در مخاطره فروپاشی قرار میگیره. چه جایگزینی غیر از طالبان میمونه در اون صورت با نیروهایی که دارن، با فعالیتهایی که دارن میکنند؟ ببینید، شما از ساختار و فروپاشی صحبت میکنید. کدوم فروپاشی؟ طالبان با مینی کاتیوشا اومده تو محلات کابل، از داخل یه محله خاجرواش با مینی کاتیوشا میزنه. یه بچه رو دزدیدن، از 100 روز پیش عبدالرؤوف رو توی مزار شریف رئیس جمهور قول داد تا آقای امام‌صادق نتونستن بگیرن. این فروپاشی اتفاق افتاده. سه چیزی به نام حکومت وجود نداره. 70%، 60%، 70% زمین که دست طالبه، آسمان که دست امریکاست، هواپیمای خود آقای غنی بخواد بیان شه باید از امریکایی‌ها اجازه بگیره. قبلش بحث کردیم راجع به محبوبیت آقای غنی. یکی از مواردش همینه. شما ببینید آقای ترامپ اومد رفت بگرام، آقای غنی اصلا مطلع نبود که رئیس جمهور یک کشور دیگه به کشورش اومده، بهش اطلاع نداده بودن. میدونست اگه نره دیدنش تا 2 ساعت دیگه میره ایشان. خب خودش رو رسوند اونجا، دیدید با چه وضعی پشت سر خودش بین سربازای 18-19 ساله این پیرمرد 70 ساله رو نگه داشت، یک صندلی براش نذاشت. مردم از این از اینکه رئیس جمهورشون هم شهاده این باشه اینقدر تحقیر بشن سخته براشون. ساختاری وجود نداره. از چه ساختاری؟ وزیر تعیین میشه، پارلمان تعیین میکنه، یک ماه بعد رئیس جمهور برکنار میکنه، به هیچ دلیلی به پارلمان هم توضیح نمیده. ساختاری وجود نداره. از چه ساختاری صحبت میکنه؟ آقای جعفریان، چقدر میشه به طالبان اعتماد کرد؟ حرفهایی که طالبان میزنند، خصوصا حرفهایی که در مسکو زدند، حرفهای خوشاب و رنگیه، ولی آیا واقعا میشه به حرف اونها اطمینان کرد؟ به طالبان نمیشه اعتماد کرد. اما مشکل بزرگ اینه که به آقای غنی هم نمیشه اعتماد کرد. شما فکر میکنید آقای غنی داره با طالبان میجنگه؟ الان در راغستان، در روستای زرنداب، مفهین براتون میفرستم، روزانه 21 کیلو طلا داره عشق میگیره طالبان. در یک معدن قریب 10,000 معدنچی دارن کار میکنن، 2300 اسکواتر دستگاه های راهسازی دارن میکنن کوه رو، طلا استخراج میکنن. ابزار همچین کاری از کجا میره آقای موسوی؟ این همه بنزین، این مهندس، این وسایل، این از جاده فیض‌آباد و تخار و همون جاده هایی که دست نیروهای ارتش آقای غنیه، چرا نمیگیرن جلوشو؟ در عوض نیروهای آقای غنی کجا رفتن؟ کلی از مردم غزنی رو طالبا به گروگان گرفتن. ماهاست نیروهای آقای غنی رفتن با قوماندان شمشیر بجنگن که اون خودش جز نیروهای خیزش مردمیه و در کنار آقای غنی یا رفتن آقای جعفریان آقای نظام الدین قیصری. به این مشکلاتی که شما اشاره کردید بسیاری واقفند. فکر میکنید که راه حل چیه؟ راه حل اینه که بزرگوار آقای غنی این فداکاری رو بکنه. آقای غنی رئیس جمهوری اسلامی افغانستانه، ولی نمیتونه با طالبان طرف بشه. اینکه طالبان این درخواست داشتن میشه فهمید. طالبان نیروی قابل اطمینانی نیستن. آقای غنی رئیس جمهور جمهوری اسلامی هست که نماز خوندن بلد نیست. این میشه آنتون دیدین دیگه. آقای غنی رئیس جمهور جمهوری اسلامی که امام حسین میگه نواسه خدا. خیلی خب یه آدم بیاد که بتونه با طالبان دیالوگ داشته باشه. ما میتونیم یه چیز شبیه اون چیزی که در بوسنی و هرزگوین رخ داد. یه گروهی بیان جاگزین بشن، یه آدم سرشناسی که دنیا بشناستش مثل آقای زلمه رسول، یا یکی از داخل خود مجموعه افغان‌ها که در داخل کشور هستن، مثلا آقای صلاح الدین، یا هر کسی، به هر حال به یک نتیجه برسن. شبیه تجربه بوسنی، هر 3 ماه یک نفر قدرت رو در اختیار داشته بشه تا مذاکرات به سرانجام برسه. شما ببینید الان قریب به 5 ماه گذشته، حتی به مهندسی راه این که چطور با هم گفتگو کنن نرسیدن. مردم چقدر کشته بشن. و باز تاکید میکنم
این صحبت آقای استانکزای بسیار صحبت تعیین کننده ای و امیدوارم که مردم افغانستان یا سیاسیون افغانستان عکس‌العمل مناسبی در قبالش نشون بدن. متشکرم از محمد حسین جعفریان، کارشناس ارشد مسائل افغانستان در مشهد. در تظاهرات امروز مخالفان دولت در حدود 90 شهر روسیه به گفته ناظران نزدیک به 5000 نفر از جمله همسر او بازداشت شدند. مقام‌های روسیه برای مقابله با تظاهرات حامیان الکسی ناوالنی، رهبر سرشناس مخالفان دولت ولادیمیر پوتین، ایستگاه‌های مترو را در مسکو بستند و رفت و آمد در شهر را زیر نظر دارند. بسیاری از رستوران‌ها و مغازه‌ها در مرکز مسکو بسته شده و رفت و آمد در این منطقه هم ممنوع است. هفته گذشته هم صدها هزار نفر در سراسر روسیه در اعتراضی به دستگیری آقای ناوالنی تظاهرات کرده بودند. داریوش رجبیان همکارم که خبرهای مربوط به روسیه رو دنبال میکنه همین الان با منه. داریوش، هفته پیش وقتی با هم صحبت کردیم گفتی که به نظر میاد دولت از این مقدار واکنش طرفداران آقای ناوالنی و ریختن به خیابان یک خورده باشه. واقعا این دور چه؟ آیا انتظار این حد از اعتراض رو داشت؟ جمال، فکر میکنم که این بار هم دولت فکر میکرد که با توجه به اینکه در طول یک هفته گذشته کارهای تبلیغاتی فراوانی انجام داده از طریق رسانه‌های بیشمار دولتی که در روسیه در اختیار داره، فکر میکرد که احتمالاً تونسته باشند تا اندازی، تا حدی در واقع زهر چشم مردم رو گرفته باشند. هم تعداد بازداشت‌ها بسیار زیاد بود، بیش از 4000 نفر بازداشت شده بودند هفته گذشته. بستگان و یاران ناوالنی رو بازداشت کرده بودند و فکر می‌کردن که احتمالاً اونم تاثیر بذاره در کاهش تعداد افرادی که به خیابون‌ها میان. و مهمتر از همه، 7 متروی ایستگاه متروی مرکزی در مرکز مسکو رو بستن که در واقع تردد مردم خیلی کمتر بشه، همینطور تردد مردم محدودتر کردن. مغازه‌ها، فروشگاه‌ها که بهشون اشاره کردی، خیلی تدابیر امنیتی که قبلا انجام نداده بودن این بار هم انجام دادن، ولی با وجود این همه تلاش‌ها بازم دیدیم که تعداد نسبتاً کمتر، اگه بخوایم مقایسش بکنیم با هفته گذشته، کمتر، ولی باز هم مردم زیادی اومدن بیرون در بیش از 90 شهر روسیه و تعداد بیشتر بازداشت شدن. این با وجود اینکه تعداد مردم کمتر بودن، بیشتر بازداشت شدن که اونطور که خبرگزاری اوده میگه حدود 4500 نفر هستن، بعضیا میگن که زیر 5000 نفر این بار بازداشت شدن که در واقع در تاریخ تظاهرات روسیه بی سابقه بوده و یک شماره رکورد شکن. اعتراض ها در اعتراض ها این شعار به گوش می رسید که روسیه بدون پوتین. آیا خواسته اینها نوعی براندازی حکومت آقای پوتینه؟ خب از اول هم در واقع پنهان نداشتن این موضوع رو که میخوان که پوتین کنار بره، چون پوتین رو به عنوان تجسم یک دوره فساد در روسیه میدونن و فکر میکنن که بیش از حد بوده زمامداری امور توسط پوتین که 20 ساله که طول کشیده. و در این تظاهرات امروز احساس میشد که بیشتر تاکید روی آینده روسیه است، به خصوص شعار روسیه آزاد خواهد شد بیشتر شنیده میشد و روی پارچه ها، و این رو هم باید بگیم که معترضین اکثرا جوان ها بودن این بار هم، و روی پارچه ها این شعار داشتن که روسیه باید آزاد بشه. و یکی از در واقع مواردی که خیلی به چشم میخورد این بود که این بار حضور نیروهای نظامی و امنیتی، نیروهای انتظامی و امنیتی در خیابان های روسیه خیلی خیلی بیشتر بود نسبت به گذشته، به خصوص در سن پترزبورگ که میشه گفت خیابان های اصلی سن پترزبورگ کاملا تحت نظر اونها بود و تعداد بیشتری بازداشت هم اونجا صورت گرفته بود. و این تقابل بین در واقع مردم غیر مسلح که شعار میدادند و نیروهای بسیار عظیمی که در شهرها حضور داشتند دیده میشد، و همینطور برخورد خیلی شدید که مثلا تک و توک افرادی رو میگرفتند، از بین جمعیت دور میکردند و اونها رو به شدت کتک میزدند، در این فیلم هایی که از روسیه به دست ما رسیده. ممنونم از داریوش رجبیان. داریوش هم اشاره کرد تصاویری داریم از روسیه که به دست ما رسیده از اعتراضهایی که علیه آقای پوتین در جریان هست. Путина в отставку! Путина в отставку!
تصاویری که میبینید از تازه ترین اعتراض ها علیه ولادیمیر پوتین هست در روسیه. گفتگوی داریم با روسلان ترد، نویسنده و روزنامه‌نگار تحقیقی حوزه تروریسم از سوفیه بلغارستان. با ما آقای ترد، نویسنده کتابی هستند با نام قتل یک انقلاب، ارتش‌های نامرئی روسیه. خیلی ممنونم از اینکه وقتتون رو به ما دادید آقای ترد. آیا الکسی ناولنی تبدیل شده به یک چهره‌ای که فردی مثل ولادیمیر پوتین رو داره در مسکو و در خیلی از شهرهای دیگه روسیه به چالش میکشه؟ Well, Navalny is a very big symbol of the protests and میدونید ناوالنی الان نماد یک اعتراض بزرگی در روسیه هست، اما او تنها آدمی نیست که میتونه یک نماد باشه. این خیلی مهم هست که بدونید اپوزیسیون روسیه بسیار گسترده هست، اما ناوالنی از همه عیان‌تر دیده میشه. پوتین از شخص ناوالنی نمیترسه، اما از جنبشی میترسه که پشت ناوالنی قرار داره و احتمال ائتلاف بین ناوالنی و نیروهای دیگه اپوزیسیون در داخل و خارج روسیه، چون ما یک شبکه بسیار بزرگی داریم، مثلا از صاحبان مشاغل و صاحبان کسب و کارهای روسی در غرب، در اروپا، در خارج کشور، اونها هم الان حامی ناوالنی هستند در این جنبش. برای همین پوتین بیش از پیش داره از این جنبش و فراگیر شدن اعتراض میترسه، نه از شخص ناوالنی. در گذشته هم افرادی بودن، مثلا گری کاسپاروف قهرمان شطرنج که با آقای پوتین مخالف بود، یا بوریس نمتسوف که در نزدیکی کاخ کرملین ترور شد. تا چه اندازه آقای ناوالنی متفاوت هست و حرکتی که او راه انداخته متفاوت هست از اعتراض‌های قبلی؟ Well, Navalny have very smart practice. میشه گفت ناوالنی یک شیوه بسیار هوشمندانه ای در پیش گرفته. ناوالنی و افرادی که در اون حلقه اطرافیان او هستند ترجیح میدن که در شهرهای کوچکتر خارج از مسکو و خارج از سن پیترزبورگ کار کنند و اونجاها فعالیت بکنند. شما طی دو هفته گذشته بعد از بازداشت ناوالنی اگر نگاه بکنید میبینید یکی از بازیگران اصلی در این اعتراضا نواحی شرق روسیه است. برای اینکه ناوالنی وقت زیادی رو صرف کرد که در کمیته های محلی در این نواحی کار بکنند. اینها الان جزء این جنبش هستند، نه فقط جنبش اپوزیسیون، بلکه جنبش حامی خود شخص ناوالنی و تمام کسانی که اطراف ناوالنی هستند، فعالان و روزنامه نگاران. اونها هم رابطه و همکاری خیلی تنگاتنگی دارند با نواحی از روسیه که خیلی دیده نمیشند. مثلا اعتراض اخیراً که در والدیوستاک دیدیم، تصاویری که ما از والدیوستاک یا کتوس دیدیم آدم‌هایی رو نشون میداد که دارن در سرمای زیر 50 درجه دست به اعتراض‌های خیابانی میزنن، و این هم نتیجه سال‌ها کار و فعالیت ناوالنی در این منطقه بوده. و این متفاوت هستش. اون فردی که شما اشاره کردین که در نزدیک کرملین کشته شد، اون بخشی از هیئت حاکمه روسی بود، یا بعضی از شخصیت‌های اپوزیسیون روسیه بیشتر در مسکو، پیترزبورگ و شهرهای بزرگ روسیه بودن، اما ناوالنی بیشتر داره تمرکزش رو روی نقاط حاشیه‌ای و مناطق حاشیه نشین شهرهای بزرگ روسیه میذاره. معترضان شعار میدادن که روسیه بدون پوتین. این اعتراض اونقدر قوی هست که آینده سیاسی پوتین رو در خطر قرار بده؟ Well, personally, I don't believe that only protest will be enough. من شخصا فکر نمی کنم که اعتراض به خودی خود کافی خواهد بود که باعث بشه ولادیمیر پوتین واقعا از آینده سیاسیش بترسه. دلیلش هم این هست که هیئت حاکمه سیاسی روسیه بسیار قدرتمند هستند و الان تحت نفوذ ولادیمیر پوتین قرار دارن، اما مهمتر از اون کل نظامی هست که پشت پوتین قرار گرفته. ما الان ساختارهای بسیار
محکمی از نیروهای صاحبان مشاغل و کسب و کارها و همینطور یک طیفی از امنیتی هایی رو داریم که بسیار با نفوذ هستند در مسکو و پیتسبورگ. اما اعتراض هایی که به هر حال الان داره در روسیه الان میبینیم برای وجهه پوتین خوب نیست. در 10 سال گذشته پوتین خیلی سعی کرد که وجهه خودش رو به عنوان یک حاکم خیلی مهربان و فراگیر در روسیه نشون بده. برای همین عجیب نیستش که امروز میبینیم بسیاری از معترضان شعار میدادن که پوتین یک دزد هست، نه فقط به خاطر اون مدارک و شواهدی که ناوالنی ارائه داد، بلکه به خاطر فساد گسترده‌ای هستش که در سراسر روسیه وجود داره و مخصوصا در شهرهای کوچیک. و یک شعار دیگه‌ای که داده می‌شد این بود که می‌گفتن مرگ بر یک شعاری می‌دادند که می‌گفتند مرگ بر سزارها، چون خیلی ها الان پوتین رو با او دارن مقایسه میکنند و این شعاری هستش که در مورد انقلاب روسیه نزدیک 100 سال پیش معترضا شبیه این شعارها رو میدادند. و در نهایت اکثر رسانه ها در روسیه دولتی هستند. اگر کوتاه بگید ممنون میشم، رسانه معترضان چیه؟ There are very good newspapers like روزنامه‌های خیلی خوبی هست مثل نوول گزت و کوبرنسانت که دارن در به طور میدانی در روسیه کار میکنند. یک سری رسانه‌های کوچکتر اپوزیسیون هم که خیلی دیده نمیشن داریم، مثلا بعضی از شبکه‌های تلویزیونی یا روزنامه‌ها. اما میتونم بگم به لطف اینترنت و به لطف شبکه‌های اجتماعی الان اپوزیسیون میتونن برد خیلی بزرگی رو در بین جوانهای روسیه داشته باشند. ما بعضی از کانال‌های شبکه‌های اجتماعی رو داریم که میلیون‌ها مخاطب دارند. ما مثلا حمایت کشورهای غربی رو برای بعضی از این گونه رسانه‌های اپوزیسیون داریم که این هم کمک می‌کنه که بتونن اخبار رو بیرون روسیه به گوش مخاطب برسونن. اما در داخل خود روسیه این اپوزیسیون با کمیته‌های محلی ارتباط‌های تنگاتنگی دارن و اینها بخشی از اون شبکه مخالفان و اپوزیسیون روسیه هستن که در سطح محلی فعالیت می‌کنند. برای ما نمونه‌های خوبی از رسانه‌های اپوزیسیون داریم که زیر فشار اون نظام سیاسی تحت فرمان پوتین قرار ندارند. ممنونم از روسلان ترت، نویسنده و روزنامه‌نگار تحقیقی. گروهی به نام جیش الهند مسئولیت انفجار روز جمعه در نزدیکی سفارت اسرائیل در دهلی را به عهده گرفته. رسانه‌های اسرائیل می‌گویند جیش الهند یک گروه وابسته به ایران است. به گفته آنها چند ایرانی در این رابطه بازجویی شدند و موساد یک تیم ویژه برای مشارکت در تحقیقات به دهلی فرستاده. فرین عاصمی گزارش می‌دهد. پلیس هند نامه‌ای از گروه جیش الهند در محل انفجار در نزدیکی سفارت اسرائیل در دهلی پیدا کرده که در آن ضمن قبول مسئولیت انفجار به کشته شدن قاسم سلیمانی، فرمانده پیشین نیروی قدس سپاه پاسداران، و کشته شدن محسن فخری‌زاده از چهره‌های اصلی برنامه هسته‌ای ایران اشاره شده. در این نامه نوشته شده که این آخرین حمله نخواهد بود. منابع اسرائیلی جیش الهند را وابسته به ایران می‌دانند و گفتند که بعد از ترور محسن فخری‌زاده در پاییز گذشته، سفارت‌های این کشور در سراسر دنیا در حال آماده باش هستند. ایران اسرائیل را مسئول ترور آقای فخری‌زاده می‌داند و گفته که انتقام خواهد گرفت. روزنامه اسرائیلی جروزالم پست گزارش داده که هند به درخواست اسرائیل درباره اتباع ایرانی که به تازگی وارد این کشور شدند تحقیق خواهد کرد. این روزنامه همچنین به نقل از شبکه محلی والا در هند گفته که چندین ایرانی به ظن دست داشتن در این انفجار بازجویی شدند. تایمز اسرائیل هم گزارش داده که موساد در تحقیقات درباره انفجار در نزدیکی سفارتش در دهلی مشارکت می‌کند. بنابراین گزارش تصاویری از دوربین‌های مدار بسته از دو مظنون در دست است که برای بازجویی احضار شدند و حتی راننده تاکسی که آنها را در نزدیکی محل انفجار پیاده کرده برای تحقیق خواسته شده. حمله روز جمعه اتفاق افتاد. به گفته پلیس هند انفجاری کوچک که به هیچ کس آسیبی نزد و تنها شیشه ماشین‌هایی را که در نزدیکی سفارت اسرائیل بودند شکست.
انفجار در 1.5 کیلومتری ویجی چوک رخ داد، جایی که در همان موقع رئیس جمهوری، نخست وزیر و اعضای ارشد کابینه برای مراسمی سالانه با حضور ماموران امنیتی دور هم جمع شده بودند. یک مقام اسرائیلی که نامش اعلام نشده به خبرگزاری رویترز گفته هند و اسرائیل با این انفجار مانند حمله تروریستی برخورد خواهند کرد. ران مالکا سفیر اسرائیل در هند بدون نام بردن از ایران گفته گروه‌هایی که برای بی‌ثباتی در منطقه و دنیا تلاش می‌کنند روابط اسرائیل و هند را دوست ندارند و تهدیدی علیه خود می‌دانند. ما همه شواهد و بقایای مواد منفجره جمع‌آوری شده را به افسر تحقیقات تحویل دادیم، اما جزئیات این انفجار بعد از آزمایش بقایای مواد منفجره در آزمایشگاه معلوم خواهد شد. این هم واکنش وزیر خارجه هند به این انفجار. با گبی اشکنازی وزیر خارجه اسرائیل درباره انفجار بیرون سفارت اسرائیل صحبت کردم. ما این حادثه رو خیلی جدی میگیریم. به او اطمینان دادم که از سفارت و دیپلمات‌های اسرائیلی به طور کامل محافظت خواهیم کرد. در حال تحقیق درباره آن هستیم و از هیچ تلاشی برای پیدا کردن مقصران آن دریغ نخواهیم کرد. این اولین بار نیست که به سفارت اسرائیل در دهلی حمله می شود. 9 سال پیش هم در یک بمبگذاری در خودروی در دهلی 4 نفر از جمله همسر یک دیپلمات اسرائیلی و رانندش زخمی شدند. یک موتورسوار به خودروی آنها نزدیک شده و بمبی را به آن چسبانده بود. آن حمله در پی ترور عده‌ای از متخصصان هسته‌ای ایران صورت گرفت. ترورهایی که اسرائیل مظنون اصلی آنها معرفی شد. اسرائیل هم گفت که ایران در حمله به خودروی دیپلماتش در دهلی دست داشته، اما ایران آن را تکذیب کرد. فرین عاصمی، BBC. مجلس ایران مشغول بررسی 2 طرح و لایحه بحث‌انگیز درباره زنان است. لایحه حمایت از زنان به تازگی به مجلس رسیده، ولی بسیاری از مصادیق خشونت علیه زنان از آن حذف شده. طرح جمعیت و تعالی خانواده هم در حال بررسی در کمیسیون ویژه است که با تأکید بر فرزند آوری هر گونه تسهیلات برای جلوگیری از بارداری را ممنوع کرده. جزئیات ماجرا از فرنوش امیرشاهی. این روزها بررسی 2 طرح و لایحه درباره زنان در مجلس ایران سر و صدا به راه انداخته. این لایحه که دولت به مجلس فرستاده بعد از حدود 10 سال بلا تکلیفی از 92 ماده به 57 ماده رسیده و اونچه که باقی مونده بیشتر نقش زنان رو به چارچوب خانواده محدود کرده. در این لایحه مصادیق خشونت از جمله خشونت جنسی، تعرض و آزار، تجاوز، بهره‌کشی جنسی و خشونت عاطفی و روانی حذف شدند. قطرهای ناموسی، ختنه زنان، رسیدگی به جرایمی مثل اسید پاشی و به ویژه خشونت خانگی هم از قایمان بزرگ این لایحه‌اند. این لایحه خشونت رو هر نوع رفتاری تعریف کرده که موجب آسیب یا ضرر زن بشه. یعنی زنی که زیان دیده باید ثابت کنه که مورد خشونت قرار گرفته. رویکرد خانوادگی خیلی تقویت شده، رویکرد صلح و سازش تقویت شده، در این حال موضوع صیانت زنان. مصداق حرف معاون حقوقی قوه قضاییه، ماده ای که میگه اگر زنی به مراجع قضایی مراجعه کرد باید شکایتش خارج از نوبت بررسی بشه، ولی اگر متهم از اعضای خانواده زن باشه در این صورت پرونده برای سازش به شورای حل اختلاف میره. بسیار این لایحه رو ناقص اما از بیقانونی بهتر میدونن. از نکات مثبت اون تأسیس صندوق حمایت زنان خشونت دیده یا در معرض خشونته. همینطور برای اولین بار استفاده از عکس ها و فیلم های زنان در شبکه های اجتماعی بدون رضایت اونها جرم تلقی شده. اما مورد دیگه‌ای که عده‌ای از نمایندگان مجلس تدوین کردند طرح جمعیت و تعالی خانواده است، با هدف افزایش جمعیت و بعد از این سخنرانی آیت الله خامنه‌ای. مسئله فرزند آوری بسیار مهمه، مسئله نسل. این موضوعی که بنده بارها در این چند سال اخیر تکیه کردم و تاکید کردم، متاسفانه حالا که انسان نتایج رو نگاه میکنه معلوم میشه که نه، خیلی این تاکیدها تاثیر زیادی نداشته. هدف این طرح رسیدن به نرخ باروری حداقل 2.5 فرزند به ازای هر زن تا سال 1404. بر این اساس نقش مادری زنان و تحکیم نهاد خانواده باید تقویت بشه و سیاست‌های فرزندآوری باید متناسب با الگوی اسلامی ایرانی مد نظر رهبر جمهوری اسلامی بازبینی و تبلیغ بشن.
با چنین نگاهی جایی برای کسانی که مجردن یا رابطه خارج از ازدواج دارند و همینطور اقلیت‌های جنسی نیست. همینطور عقیم سازی به صراحت ممنوع اعلام شده. وزارت بهداشت باید دستورالعمل‌های داخلیش رو که به سقط جنین توصیه می‌کنه تغییر بده. در تبصره همین ماده هم نوشته شده بیمه آزمایش غربالگری فقط به زنان با ریسک بالا تعلق می‌گیره. در کنار تسهیلاتی برای درمان ناباروری، خرید و فروش و توزیع یارانه‌ای وسایل پیشگیری از بارداری هم ممنوع شده. اقدامی که البته قبل از قانون شدن هم اجرا می‌شد. در مقابل، در جای جای این طرح سیاست‌های تشویقی فراوانی برای مادرانی که بیش از دو فرزند به دنیا میارن پیش‌بینی شده. هنوز معلوم نیست که این طرح و لایحه مشمول چه تغییرات نهایی خواهند شد. تا همینجا در کشوری که بسیاری از مسائل مربوط به زنان خط قرمز حکومت، شکستن سد تبعیض علیه زنان زیر سواله. اون هم در جامعه‌ای که زنان اون از قوانین جلوترند. ممنونم از مهرنوش. فرنوش امیرشاهی. زهرا تیزرو مدرس روانشناسی و مطالعات زنان در دانشگاه شرق لندن از همین شهر با ما هستند. خانم تیزرو، بد نیست که اول به تبعات طرحی که گزارشش رو فرنوش هم داد بپردازیم. این طرح چه تبعاتی داره از نظر شما؟ بزرگترین تبعاتش من فکر میکنم در کنار نکات مثبتی که گزارشگرتون هم فرمودن، در درسته که شناسایی شده و خیلی مهمه این شناسایی شدن و راهکارهایی در پی گرفته شده و جرم‌انگاری شده بعضی از رفتارهایی که قبلا جرم نبوده. این خیلی نکته مهمیه که من سالها پیش در تحقیقم که راجع به خشونت به علیه زنان انجام دادم هنوز تعریف خشونت معلوم نبود واقعا. خب این یه نکته خیلی مهمه، ولی تبعات خیلی مهم داره از این جهت که وقتی که نگاه میکنیم به تمام اون لایحه نگاه میکنیم ببینید زنها در فقر قرار گرفتن و بیشتر در حول محور خانواده دارن میچرخن و این خودش باعث میشه که یه سری از انتخابهای شخصی زنان و محدود بشه. یعنی وقتی که مرکز و کانون سیانت خانواده و کیان خانواده باشه به این معنیه که زن، بدن زن، روح زن، جسم زن بالاخره در خدمت خانواده، در خدمت شوهر، در خدمت جامعه و به اون نظام حقیقتی هست که درش داره انجام وظیفه میکنه در واقع. خب این خب خیلی تبعات از جهت ببینین الان توی همین لایه جمعیت شما دیدین که انتخابات تولید مثلش و باروریش دست خودش نیست. سقط جنین اگه بخواد اتفاق بیفته دست خودش نیست. و غربالگری که دیگه یک حق اساسی هر زنیه در سیستم بهداشتی هر کشوری، خیلی مهمه که غربالگری بشه برای حتی برای سلامت جنین دست خود زن نیست. بنابراین زن احساس میکنم تو این لایحه حتی هر دو لایحه یه حالت در واقع شهروند درجه دوم به نظر من محسوب شده. یعنی کسی که خودش بالغ نیست که تصمیم بگیره به بدن خودش، به تبعات و خطراتی که اونو تهدید میکنه. ببینید حق طلاق مثلا براش توی این قانونی که هست هیچ جایی چیزی نداره و در زمینه ساختار تمکین خاص و تجاوز در ازدواج در روابط زناشویی براش هیچ راهکاری پرداخته نشده بهش و حتی در مورد قتل‌های ناموسی ما می‌بینیم توی زیر اون ساختار اینکه پدر به هر حال مسئول چیزش و فرزندان خودش است و دخل و تصرف در زندگی اونا، حتی این من در جای خاصی ندیدم بهش اشاره کرده باشه که چجوری میتونن اینو درش جلوگیری ایجاد بکنن. بعضی از مواد این قانون هست که ایجاد گفته که اگر کسی بخواد تهدید بکنه، ایجاد ناامنی برای زن بکنه، یک راهکارهای قانونی و جرم‌انگاری برای یه مواردی هم هست که در گزارش فرنوش بهشون اشاره شد که اینا حذف شدند. اهمیت اون بندهایی که حذف شده چی هست؟ ببینید من اون ماده اول، اون لایه اولی خانم شاهین دختر ملاوردی
وقتی که آقای احمدی نژاد ریاست جمهوری رو بعهده داشتن، من اون لایحه رو چون 10 سال پیش دیده بودم، فقط میدونم مواردی توش بود در مورد ختنه دختران جرم‌انگاری شده بود، در مورد کاهش سن ازدواج، در مورد که خیلی مهمه که حتی توی همین لایحه جمعیت هم خیلی مهمه که نوشته یکی از تبعات مهمش همین کاهش سن ازدواج هست که کودک در واقع یعنی کودک همسری ببخشید. خب این خیلی مهمه، این مثل این که توش خاص شده. همونجوری که گفتم در مورد آموزش‌های جنسی هم یه بحرانی ایجاد شد وقتی که می‌خواستن آموزش‌های جنسی به مردم بدن، NGO ها و سازمان‌های غیر انتفاعی و حتی سازمان بهزیستی، اونو مثلا ربط دادن به همون لایحه 20C که چقدر سر صدا سر اون ایجاد شد که ما خیلی می‌دونیم این مهمه، آموزش جنسی دادن به فرزندان برای جلوگیری از بیماری‌های مقاربتی، برای جلوگیری از حاملگی‌های ناخواسته، برای ایجاد ترویج خشونت، حتی بعضی اوقات مثلا تجاوزهای جنسی بر علیه بچه‌ها. اینا نکات خیلی مهمیه که به نظر من باید بهش بیشتر اشاره مستقیم بشه رو به جای اینکه مثلا به صورت کلی بیان یه سیاست‌هایی رو در موردش صحبت کنه. اینو گذاشتن به تفسیر قانونگذار. ما میدونیم که تفاسیر قانونگذارها در جاهای متفاوت ایران فرق میکنه. من تو تحقیق خودم هم که در راجب خشونت علیه زنان در گیلان به طور اختصاصی انجام دادم، متوجه شدم که از یک دادگاه به دادگاه دیگه فرق میکنه. یک قاضی ممکنه خودش تفاسیر متفاوتی داشته باشه بر اساس برداشت خودش از قانون، با قاضی شهر مخالف شهر دیگه‌ای که در ممکنه 5 کیلومتریش باشه خیلی فرق می‌کنه. برای همین بعضی از اون زنها به من میگفتن که مثلا مسافرت مجبور بودن بکنن از یه شهر به یه شهر دیگه، چون میدونستن در اونجا دادگاهی پیدا میکنن یا قاضی عادل‌تری پیدا میکنن به حق حقوقشون برسه. بله متشکرم. ممنونم از زهرا تیزرو، مدرس مطالعات زنان و روانشناسی دانشگاه شرق لندن. ممنون. بعد از انتشار ویدیویی از بدرفتاری و شکنجه با مددجویان یک کمپ ترک اعتیاد در غلات شیراز، این کمپ بسته شد. این ویدیو واکنش‌های زیادی در شبکه‌های اجتماعی ایجاد کرده بود. البته این اولین بار نیست که یک کمپ ترک اعتیاد در ایران به دلیل بدرفتاری و خشونت گردانندگان آن بسته می‌شود. بعضی از این کمپ‌ها غیرقانونی اند و هیچ نهادی بر آنها نظارت ندارد. کاوه مشکات در گزارشش با مددجویانی صحبت کرده که از خشونت در این مراکز میگوید. جایی که قرار بود محلی برای درمان باشد، خانه وحشت شد. تو حیاط یخ میشکندن، میداختن اون تو آب، یک ساعت تو آب یخ نگره اون میداشتن، بعد هم که میوردن بیرون بلا فاصله با قاب میزدن اون با کاب میزدن اون چپ ایاد نخت بله اون میکردن. میگفتن بیسیم یکی دو سادم اینجا. پس از انتشار این ویدیو، درهای این کمپ با دستور بهزیستی شیراز بسته شده. اینجا غلاته، غلات. همان مرکز حدود 1 سال پیش، این بار در برابر دوربین های تلویزیون ایران، تصویری متفاوت با واقعیت. کاری و جر و دعوا و همه مواد میکشید، هم خود آقای صاحب دام خودش مواد میکشید، میمد اینا رو کتک میزد، فوش و فضیعت از این کارا. کمپ ترک اعتیاد نوراندیشان غلات شیراز در روستایی به همین اسم واقع شده و 1 ساعت بیشتر با شهر شیراز فاصله ندارد. مرکزی که 2 سال پیش رئیس ستاد مبارزه با مواد مخدر استان فارس از عملکرد مدیرش در سمت ریاست مراکز اقامتی میان مدت تقدیر کرده بود. اما خشونت در کمپ‌های ترک اعتیاد تنها مختص کمپ‌های مردان نیست. شکنجه هم که بیداد می‌کرد. یه بار با لگد توی دهنم زدن که دندونام شکست. برای اینکه تأخیر بشم وسط موهام رو 4 راه زدن. و البته بیگاری کشیدن و تنبیه مددجویانی که برای درمان بیماری خود به این مراکز پناه بردند.
سر یه موردی که یه بحثی با یکی از اون بیمارایی که بعد ترک اومده بود اونجا من بحثم شد که طرف حمله برش رو سمت من برای تنبیه من از فلک استفاده کردن، تمام دوربین‌ها رو خاموش کردن، بعد با یه شلنگ خیلی کلفت و سیاه، شلنگ خیلی کت و کلفت بود، طرف خیلی دیوانه وار ساب کمپ، خیلی دیوانه وار وحشیانه از نوک انگشت تا کل پا رو چنان با قدرت میزد که من آرزوی مرگ میکردم، هیچ کس هم جرئت نمیکرد بیاد سمتش که منو نجات بده. معتادانی که اعتیاد خود را پنهان نکنند و کاری هم برای درمان خود انجام ندهند، از نگاه قانون مبارزه با مواد مخدر چاره‌ای جز رفتن به کمپ ندارند. بر اساس آمار بهزیستی، 1300 کمپ ترک اعتیاد زیر نظر این سازمان است. در کنار این مراکز، صدها مراکز غیرقانونی وجود دارد که شیوه های خود را برای ترک دارند. من تو سال 97 توی یک کمپ بودم تو دسبول واقع در بندبال که هیچ گونه مجوزی نداشت، از نه بهزیستی نه بهداشت نه هیچی، هیچ گونه تابلویی نداشت. 21 روز زنجیر بودم، منو زدن، فوش ناموس هم دادن و میگفتن تو رو میکشیمت، بابات اینجا رو امضا کرده که تو رو بکشیم و هیچ کس هیچ کاری نمیتونه بکنه. از نگاه قانون مبارزه با مواد مخدر، همچنان مصرف مواد مخدر جرم است و معتاد مجرم. در این شرایط معتاد مجبور به ترک اجباری است. فشار و اجبار همه جانبه از طرف جامعه، خانواده و دولت. بیش از 40 سال است که حکومت ایران با شیوه های قهرامیز سعی در کنترل مشکل اعتیاد دارد. خشونتی که خود را در کمپ هایی مثل اینجا در شیراز علیه معتادان نشان می‌دهد و در پشت دیوار ده‌ها مرکز دیگر پنهان می‌ماند. کاوه مشکات، بی بی سی. پریچهر شریفی، روان درمانگر از برلین آلمان با ما هستند. خانم شریفی، چقدر برخورد با معتادان اگر یک نگاه کلی بکنیم در ایران اصولی و علمیه؟ ببینید، حالا با توجه به گزارشی هم که الان من شنیدم در کنارش اتفاقایی هم که افتاده، میشه کلن گفت به مسئله روان درمانی کلن توی ایران و به صلاح تأسیس، نگهداری، نظارت روی مراکز که برای درمان معتادان انجام میشه، این کلن به نظر میاد سیستماتیک نیست. نه، یعنی یه مسئله اساسی که وجود داره اینه که مثلا فرض بکنین حالا چیزایی که ما شنیدیم، تنبیه یک روش بازدارنده است ولی روش تربیتی نیست. اینو سالهاست که به هر حال از لحاظ علمی داره روش بحث میشه و توی به اصطلاح اصلا رشته روان درمانی اولین چیزی که خیلی مهمه و خیلی اساسی اینه که هر کسی که به قول معروف به این مراکز باید مراجعه بکنه، به عنوان بیمار باید دیده بشه، نه به عنوان مجرم. نه، و اینا مسئله‌ای که سالهاست در مجموع توی اروپا، توی کشور متمدن به عنوان جرم دیده نمیشه. حتی مسائلی که با جرم همراهه، مثلا فرض بکنید اگر معتادی که بیش از اندازه مصرف الکل کرده، بعد از لحاظ به صلاح اختیار رفتار خودش رو نداره و مرتکب جرم میشه، اینا در مجموع اول میرن توی مرکز بازپروری، نه زندان ها. یعنی مرکزی هست که به صورت به قول معروف بازپروریه با توجه به مسائل قانونی، ولی اونجا هم خدمات پزشکی، درمانی و سایر خدمات بهشون انجام میشه. این کمپ ها چقدر کارآمد هستند؟ ببینید، اونجوری که من حالا متوجه شدم، البته چون من مدت هاست که ایران کار نکردم تو این زمینه، اطلاعات من خیلی up to date نیست، ولی اینجوری که من حالا پرسیدم و از توی گزارش شما این مقداری مشخص بود، به نظر میاد کمپ هایی هستن که واقعا تحت نظارت سازمان بهزیستی هستن یا زیر نظر وزارت بهداشت آموزش پزشکی هستن و یه سری هم هستن که گروه هایی که افرادی که خودشون قدیم ها به نظر میاد معتاد بودن، از این به اصطلاح سیستم های NA استفاده کردن یا پیر هلپینگ استفاده کردن و برای خودشون کمپ زدن. حالا سوال اساسی اینه که اصلا مجوزه، یعنی به قول معروف شما تو هر زمینه شما با آدم ها وقتی سر و کار دارین، کنار
به قول معروف تحصیلاتی که انجام میدین باید یک تخصص داشته باشید. یعنی نمیشه، مخصوصا وقتی ما داریم راجع به بیماری صحبت میکنیم، نه سال هاست توی هم DSM نگاه بکنین، هم توی ICD-10 نگاه بکنین، به قول معروف اعتیاد به عنوان بیماری محسوب میشه، کلن به عنوان بیماری محسوب میشه. و اونجایی که ما با بیمار سر و کار داریم، تخصص باید با بیمار، متخصص باید با بیمار کار بکنیم. ما با حرفه متخصصی روان پزشکی، روان درمانی و شاخه‌های دیگه سر و کار داریم که متاسفانه به نظر میاد حالا از لحاظ پزشکی ما خوشبختانه خیلی پیش رفته ایم توی ایران، ولی از لحاظ روانشناسی، روان درمانی و کمک‌های مددکاری اجتماعی اینا به قول معروف کار روشون، کار اصولی روشون انجام نمیشه. مثلا فرض بکنید کمپایی که حتی زیر نظر بهسیستی هم هستن، به نظر میاد هر روانشناسی میتونه کمپ بزنه، نه؟ ولی مسئله اساسی اینه که فقط روانشناس بالینیه که میتونه با مردم کار درمانی بکنه و کنار اون روانشناسی بالینی که تخصص بالینی بعد از دانشگاه گرفته، یعنی متخصص شدن تو این زمینه مثل یه متخصص جراح مثلا فرض بکنین ارتوپد، نه شما با یه به قول معروف تحصیلات دانشگاهی لیسانس، فوق لیسانس پزشکی نمیتونین به این جراحی بکنین. توی درمان انسان ها هم دقیقا همین مسئله، توی روان درمانی هم دقیقا همین مسئله مطرحه. ما حتما باید تخصص اون رشته رو داشته باشیم که الان مدت هاست داره توی ایران راجبش صحبت میشه، یعنی بین جامعه روان درمانگران واقعا داره توی این زمینه صحبت میشه، ولی به نظر میاد که همچنان کار اصولی توی این زمینه نشده. این یه سیستمه در مجموعه و این سیستم به نظر میاد نهادینه نشده یا بارگذاری نشده اصلا. اول از همه ممنونم از پریچهر شریفی، روان درمانگر از برلین آلمان با ما. و ممنون از شما که برنامه 60 دقیقه رو تا آخر تماشا کردید. میتونید این برنامه و برنامه‌های قبلی ما رو در وبسایت BBC فارسی و همینطور روی کانال ما در یوتیوب تماشا کنید. سپاسگزارم از همراهی شما.